خیلی وقتا بازیای قدیما یادم میاد، هنوزم دلم همون لیله و افسنگو میخواد. یادته اون دوتا آجرا که دروازه میشد، گل کوچیکو میزدیم و روحمون تازه میشد. نون بیار کباب ببر قایم موشک، تیله بازی داشتیم و علک دولک، پسر همسایه هی میزد کلک. شور و شوق زندگی یادش بخیر، بازیای بچگی یادش بخیر. اولین تلویزیون رنگی و نصفش سونی بود، فوتبالیستا و داداش کایکو عجب کارتونی بود. پولای قلک من کم بود واسه خریدنش، آتاری دستی زمون ما خودش آیفونی بود. بابا که خرید ساعت چنی برام پر اشک شوق شدن